مارینا گلبهاری از کوچه پس کوچه های کابل تا سرک های فرانسه و تغییرات 90 درجه‌ای در وی، دختری که از روزنامه نگاری در کوچه های کابل تبدیل به یکی از بهترین هنرپیشه های کابل شد. رنج های بسیار دید تا به اینجا رسید. مارینا گلبهاری ضرب المثل خواستن توانستن را به حقیقت مبدل کرد. دختر کوچک ساده‌ای که فیلم اسامه 100 درجه تغییرات در زندگیش آورد. لطفاً با چینل گلب میدیا با ما همراه باشین. مارینا گلبهاری، متولد 1989، بازیگر اهل افغانستان که به خاطر بازی در فیلم اسامه در سال 2003 شهرت بین المللی کسب کرد. وی در آن فیلم نقش دختری را بازی کرد که برای حمایت از خانواده خود در سالهای طالبان مجبور بود لباس پسرانه بپوشد و به عنوان یک پسر بازی کند. او برای صدیق برمک، کارگردان فیلم افغانستان، به عنوان اسامه بازی کرد که در خیابانهای کابل به عنوان گدا انتخاب شد. این فیلم در ادامه جایزه گلدن گلوب را در بخش بهترین فیلم‌های خارجی دریافت کرد و عملکرد مارینا گلبهاری با استقبال خیلی زیادی از جمله ریچارد نیلسون روبرو شد. ریچارد نیلسون میگه هیچ نقصی در بازیگری مارینا گلبهاری وجود نداره. مارینا گلبهاری با نورالله عزیزی ازدواج کرده. او همچنین در صنعت فیلمسازی در افغانستان شرکت میکند. مارینا گلبهاری در کتاب 2012 شکسپیر در کابل به قلم قیس اکبر عمر و استفان لندرگان برجسته است. این کتاب به شرح مختصر وقایع سال 2005 به زبان دری گم شده عشق شکسپیر هست که در سال بعد در کابل و سپس در سایر مناطق افغانستان ارائه شد. مارینا گلبهاری و همسرش در حال حاضر در فرانسه زندگی میکنند و درخواست پناهندگی دادند، چرا که گلبهاری بعد از عکس گرفتن در یک جشنواره فیلم کره‌ای جنوبی بدون پوشاندن سرش پیام‌های تهدیدآمیز زیادی دریافت کرده بود. وی در جشنواره بین‌المللی فیلم مولادیست در سال 2003 جایزه بهترین بازیگر جوان را برای نقش اسامه دریافت کرد. بیننده های عزیز، سپاس از اینکه ویدیو امروزی ما را تماشا کردین. نظریاتتون را در قسمت کامنت برای ما ارسال کنین. وقت شما خوب و خوش باشه. خدا نگهدار.